نشستی رهبران کشورهای عضو سازمان پیمان امنیتی دست جمعی که تاجیکستان هم عضو آن است در بیشکک به پایان رسید. آنها در اعلامیه روز 27 نوامبر گفتند که از افزایش نیزه‌ها نگران هستند و مبارزه را با قاچاق مواد مخدر، مهاجرت غیرقانونی و تروریسم و افراطگرایی ادامه خواهند داد. در این نشست ریاست دوره سازمان از قرقیزستان به روسیه گذشت. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه پیشنهاد کرده است که نیروهای سازمان را با سلاح‌های به گفته او معاصر روسی تأمین کنند. سلاح‌هایی که به ادعای پوتین کارآمدیشان در عملیات واقعی نظامی ثابت شدند. احتمال اشاره او به جنگ روسیه در اوکراین است که مسکو تقریباً 4 سال پیش آغاز کرد و آن را رسما عملیات مخصوصی نظامی می‌نامد. پیشنهاد میکنیم که برای نیروهای دست جمعی برنامه گسترده تأمین اسلحه و مهمات معاصر روسیه که در نبرد تاثیرگذار بودند تهیه گردد. در همین حال رئیس جمهوری تاجیکستان وضع را در جهان مرکب خوانده توجه سازمان پیمان امنیتی دست جمعی را به مسائل امنیتی بخصوص در سرحدها درست شمرده است. تاجیکستان که با افغانستان مرزی طولانی و آسانگذر دارد از حضور جنگجویان در آن سوی آمو و احتمال عبور قاچاقچیان مواد مخدر نگران است. سازمان پیمان امنیتی دست جمعی پس از پاشخوری اتحاد شوروی تأسیس یافته، حالا ارمنستان و بلاروس، قزاقستان، قرقیزستان، روسیه و تاجیکستان را در بر میگیرد. این سازمان را بعضا به ناتوانی برای پیشگیری از مناقشه بین اعضای خود و حمایت منافع آنها تنقید میکنند. ارمنستان پیشتر اعلام کرده بود که احتمال از عضویت سازمان بیرون شود چون در جنگ آذربایجان و ارمنستان بر سر قره‌باغ کوهی وظیفه‌های خود را اجرا نکرد. در نشست بیشکک هم سروزیر ارمنستان نبود. نخستین و تا حال یگانه مورد استفاده از نیروهای صلح‌خواه سازمان پیمان امنیتی دست جمعی ماه انور سال 2022 در قزاقستان انجام شد، زمانی که قاسم جامر توقیف در پی اعتراضهای ضد حکومتی و بی ترتیبی‌ها از این سازمان کمک خواسته بود.